شروع کنین. راستشو بخواین نمیدونستم که تون دوست دارین یا شیرین. هر دو رو دوست دارم. ولی من شیرین دوست دارم. زندگی همیشه تلخه، حداقل دیگه غذا شیرین باشه. شاید با خودتون فکر کنین این زن چقدر گرسنه است. خب همه گرسنه نمیشن. چه اشکالی داره؟ یکی گرسنه محبته، یکی هم آرامش، یکی هم گرسنه احترام، یکی هم وفا. شما چرا خودتون رو ناراحت میکنین؟ چرا این کارو نکنم؟ وقتی همه دارن ناراحتم میکنن. موضوع رو عوض کنی؟ شما با کی زندگی میکنین؟ مامان، بابا، خواهر، برادر؟ چی شده؟ دوست ندارین در این مورد حرف بزنین؟ واقعا حس نکردین دارم اذیت میشم؟ فکر کنین کسی رو ندارم. تنهایی من همش تقصیر خودمه. خودم همه چی رو رها کردم. پس لطفاً دیگه این سوالو نپرسی. ببخشید، فکر کنم سوال اشتباهی پرسیدم. روزا هر چقدرم که گرم باشه ولی شبای این شهر خیلی سرده. اهل کدوم شهر هستی؟ من اهل پاکستانم. غذا خوشمزه بود؟ آره، خیلی ممنونم. الان که برام غذا آوردین فهمیدم که چرا بعضیا دزدی میکنن. گوش کنین لطفا. با این حرفا خودتون و منو شرمنده نکنین. با دیدن شما بعد از مدتها صدای خودم رو شنیدم. وگرنه سکوت همدمه، روز و شبمه. چیزی گفتی؟ میخواستم دوباره در مورد خانواده‌تون بپرسم ولی یادم اومد که اذیت میشین. خوبه. راستی داروهاتون رو گرفتین؟ آره، اون گرفت. شوهر مونا. شما سنتی ازدواج کردین یا عاشقانه؟ عاشقانه. میدونین چیه؟ مامانم از این ازدواج راضی نبود. اون همیشه از عشق و علاقه من به شاهمیر خیلی ناراحت بود. خیلی رنج میکشید وقتی میدید عاشق پسر زنی شدم که تو کل زندگیش اذیتش کرده بود. این شوهر مونا هست، شاهمیر. اون پسر عممه.
مونا رو که دیدی ها؟ دوست بچگیامه. ما هر دقیقه و هر ثانیه با همدیگه بودیم. اون مونا صاف تو چشمام نگاه کرد و همه چی ما ازم گرفت و رفت. کجا رفت؟ اون که هنوز پیشته. میدونین کجاست؟ تو اتاق من. دیوارای اون اتاق عشق شاهمیر به منو دیدن. هر کلمه عاشقانه شاهمیر رو اونام شنیدن. حتی بیوفایی اونو هم حس کردن. به خدا قسم دلم اونقدر از قصه پره که تعجب میکنم پس چرا از شدت قصه نمیترکه. منم اونقدر قصه دارم که متعجبم چرا هنوز دق نکردم. تو هم؟ تو چه قصه ای داری؟ گیر افتادم. مثل من. شما چی میخواین؟ من میخوام که شاهمیر دوباره عاشقم بشه، مثل قبل از ازدواجمون. میخوام اونو ول کنه، برگرده پیشم و بگه آزرا من بدون تو میمیرم. بعدش؟ بعد من بهش بگم ولی من اصلا دوستت ندارم، حتی یه لحظه هم بهت فکر نکردم، هیچ وقت. دلم میخواد بهش بگم تو رو نمیخوام، یکی دیگر رو دوست دارم. بعدش؟ با چشمای خودم شکستنش رو ببینم، بهش بگم برو منو فراموش کن. زندگی واقعی مثل داستانا نیست، ولی تقدیر که هست. مگه نشنیدی که میگن تاریخ دوباره تکرار میشه؟ اگه خدا بخواد هر چیزی ممکنه. مثلا شاهمیر مونا رو ول کنه و دوباره برگرده پیش من. بچه اون منای خائن درست همون جوری بمیره که بچه بیگناه من مرد. چرا خدا همه چی بهم داد و دوباره ازم پسشون گرفت؟ عشقم و مادریمو چرا همش منو امتحان میکنه؟ گوشیمه داره زنگ میخوره؟ نه گوشیتون نیست، زنگ در خونتونه. آره دوستمه، هر وقت که میخواد بیاد اینجا قبلش حتما به هم زنگ میزنه. اوه چقدر تماس بی پاسخ دارم. میبینمت.